بازم با اعضای آرمانای شورای وزیری اگر ما حقیقت بگوییم بیادر قند باز دوستای ما از ما خفه میشه دیگه بانشه ما میگیم اینجا هم نشته که بزرگترین گردمایی میره بزرگترین گردمایی نمیگم اولش اینه هیچ سیاستمدار پیش من نیست هیچ نمایندگی کدام از این نمایندگی از مردم افغانستان میکنه این فقط چیز از یا چه رقم از کسی که مرغ نگاه کرده باشه میفهمه چوشکای یک ماه که میشه چوشه مرغ کو باز صاحبش دانه میده چک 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 کرده اونمو را مصروف یک جای میکن دانه خوردن یارم بادرایشون یک طرف میبره اوجا مصروف اوجا میکند گپ سیاست افغانستان ده دیگر روان است یا اینجا آمدن خودم مصروف کردن و باز یکام تو نمیفهمه ولی بزرگترین است که تو نتیجه میته والا اگه نمی نشستا 100 تا شبکه نتیجه بتا هیچ بدر نمیخوره هیچ کار نمیه هیچ نمیه هیچ کدام از در سیاست نمیفهمه اگر کدام از در سیاست میفهمه یا نمایندگی از مردم افغانستان میکنه بفرما بخیر باش سلامت باش این گپا جای نمیگه چه فقط مردم فریبدای از این گپا جور نمیشه اگم تو میگه والا این نتیجه میته پش از این گپا نگردین هیچ نتیجه نمیته هیچ گپ نیست